آشیانه همه مرغان ز ستم آتش زد، قصد آتش زدن خانه صیاد کنید. چشم امید به تو نسل جوان دوختند، چشم امید به تو نسل جوان دوختند. در خور شأن و شرف مملکت آباد کنید. آشیانه همه مرغان ز ستم آتش زد، آشیانه همه مرغان ز ستم آتش زد، قصد آتش زدن خانه صیاد کنید. چشم امید به تو نسل جوان دوختند، چشم امید به تو نسل جوان دوختند. در خور شأن و شرف مملکت آباد کنید. در خور شأن و شرف مملکت آباد کنید. اقرأ به اسم ربک الذی خلق، بخوان به نام پروردگارت که تو را آفرید. عرض سلام و ادب و احترام خدمت مدیران محترم، استادان گرامی، داوران فرهیخته، مهمانان عالی‌قدر، والدین عزیز و شما عزیزانی که پرچمداران دانایی و روشنایی هستید. بنده شکیبا بهار، دانش آموز صنف 12 لیسه عالی طلوع، مفتخرم که توفیق رفیق گشت در حضور محبت ظهور شما قرار بگیرم و تشریف آوری یکایکتان را در این برنامه با شکوه خیر مقدم عرض می‌دارم و با کسب اجازه از همه تان امروز می‌خواهم در مورد عدالت اجتماعی ایراد سخن نمایم و امیدوارم که به عنوان نسل جوان این جامعه در راه برپایی عدالت اجتماعی همواره سعی و تلاش نماییم تا شاهد تغییرات مثبت آن در جامعه باشیم. عدالت اجتماعی عبارت از تعادل و تساوی بین همه افراد اجتماع در مقام استفاده از مزایا و لوازم زندگی و برقراری وضعی که همه افراد اجتماع بتوانند از لوازم و اسباب رفاه و آسایش برخوردار باشند است. و یا به عبارت دیگر عدالت اجتماعی به معنای توزیع منصفانه و برابر منابع و حقوق بین افراد و گروه‌های مختلف جامعه است. این مفهوم بر اساس اصول اخلاقی و اجتماعی برای تضمین عدالت و برابری در دسترسی به منابع، خدمات و فرصت‌ها استفاده می‌شود. در واقع هدف عدالت اجتماعی ایجاد توازن و تعادل بین اعضای جامعه و کاهش نابرابری است. حضار گرامی، عدالت اجتماعی مفهومی است که در فلسفه سیاسی مورد بحث قرار گرفته و به عنوان یکی از آرمان‌های بلند بشری همواره مورد توجه اندیشمندان و دانشمندان قرار داشته است. عدالت اجتماعی بسیار مهم است، چرا که به توازن و تعادل در جامعه کمک می‌کند. وقتی که همه اعضای جامعه برابرانه و منصفانه به منابع و فرصت‌ها دسترسی داشته باشند، احساس و عدالت اجتماعی بهبود می‌یابد. همچنین عدالت اجتماعی می‌تواند به کاهش تنش‌ها و نابرابری‌ها در جامعه کمک کند و جامعه سالم‌تر و پویاتر را
وقتی که در یک جامعه عدالت اجتماعی نباشد، تنش‌ها و نابرابری‌ها بیشتر می‌شوند. برخی افراد ممکن است به منابع و فرصت‌ها دسترسی کمتری داشته باشند، در حالی که برخی دیگر سهم بیشتر را ببرند. این باعث ایجاد نارضایتی، ناامنی و بی‌عدالتی می‌شود. نابرابری‌های اجتماعی می‌تواند موجب از بین رفتن فرصت‌ها و پتانسیل‌های بسیاری از اعضای جامعه شود. بنابراین حضور عدالت اجتماعی در یک جامعه بسیار حیاتی است. و همچنین دغدغه اصلی حمورابی، فارابی، ابن سینا، نصیرالدین طوسی، سقراط و افلاطون در دوره باستان و یکی از مفاهیم مهم در فلسفه همین مسئله عدالت اجتماعی بوده است. از این رو عدالت اجتماعی دارای تعریف‌ها و برداشت‌های مختلف است که از میان آنها 5 پایان‌ها قابل ذکر است. اول، عدالت اجتماعی به مثابه تناسب. افلاطون جامعه را متشکل از 3 طبقه، فرمانروایان، نگهبانان و توده مردم می‌دانست. مطابق به نظریه وی، عدالت اجتماعی یعنی قرار گرفتن هر فرد در طبقه خاص خود، برخورداری از امتیازات همان طبقه و ایفای نقش مختص به خودشان است. دوم، عدالت اجتماعی به مثابه شایستگی‌ها و لیاقت‌ها، یعنی توزیع امکانات بر اساس شایستگی‌ها و لیاقت‌هاست. این دیدگاه در اندیشه ارسطو بیشتر قابل رویت است. سوم، عدالت اجتماعی به مثابه رعایت تناسب، استحقاق و شایستگی‌ها. از جمله نصیرالدین طوسی معتقد است که قوام یک جامعه و یک حکومت بر پای عدل است و عدل از 2 مورد تشکیل می شود: 1. تناسب، 2. رعایت استحقاق و شایستگی‌ها. چهارم، عدالت اجتماعی به مثابه برابری و مساوات که ریشه آن برمیگردد به گذشته و کسانی که این دیدگاه را نسبت به عدالت اجتماعی دارند معتقدند که هیچ معیاری برای برتری یک انسان بر انسان دیگر وجود ندارد. و بالاخره پنجم، عدالت اجتماعی به مثابه انصاف، بی‌طرفی و برابری فرصت‌ها. عدالت اجتماعی 2 اصل دارد: 1. آزادی و برابری استفاده از آزادی‌های اساسی، 2. تنظیم نابرابری‌ها. و از اینجا می‌دانیم که عدالت اجتماعی دارای تعریف واحد نیست، بلکه در ادوار مختلف تعریف‌های گوناگونی برای آن ارائه شده است. اما چیزی که در وضوح قابل رویت است، اهمیت این مفهوم در طول تاریخ بشریت است که همه اذهان را به خود مشغول کرده است. و اما اینجا یک سوال خلق می شود که چرا عدالت اجتماعی را در جامعه خود برقرار نسازیم؟ برای عمل کردن عدالت اجتماعی در جامعه می توانید اقدامات مختلفی انجام دهید. به عنوان مثال، با حمایت از حقوق بشر، برابری جنسیتی، توزیع منصفانه منابع و فرصت‌ها و ارتقای سطح آموزش و بهداشت و ایجاد عدالت اجتماعی کمک می‌کند. و همچنین شناخت و درک نیازها و مشکلات اعضای جامعه، ایجاد ارتباط و همکاری بین افراد و گروه‌ها، اعمال قوانین منصفانه و بدون تبعیض نیز می‌تواند در ایجاد عدالت اجتماعی مؤثر باشد. و ما نسل جوان مسئولیت داریم تا در راه برپایی عدالت همواره سعی و تلاش نماییم و نگذاریم که شایستگی‌ها و استعدادها در جامعه سرکوب گردد و ظلم و بیدادگری به وجود آید. و مطمئناً در این راه تنها صلاحمان قلم و کتاب است و همه ما نیاز داریم برای پیشرفت جامعه عدالت، برابری و انصاف
دانش